امروز روز دوم از مسابقات دوشنبه گرند سلام 2024 است که همان چون روز اول در سطح بلند جریان دارد، اما نسبت به دیروز امروز تولور سر مخلص‌تر است که بیشتر آنها را با سر بلند میتوان مخلصان تاجیک نامید. من میرزای بیلال هستم. من در مکتب 60 نموده گوشتینگی جودو مشق میکنم. من آمدم گوشتینگیری تاجیک را دستگیری کنم. من میخوام در آینده رنگ آنها گوشتین گیرم. ما خوشحال هستیم که سه شهروند ما صاحب جایزه شدند و ما باور داریم که امروز هم صاحب جایزه میشوند و ما خیلی خوشحال هستیم از اینکه یکمین بار در تاجیکستان گوشتین گرند سلام گذاشته ایستاده است. من امانوف رستم جان از شهر وحدت. دیروز من برای همین مسابقه شده از خود فدراسیون روسیه بلیط گرفته برای این جامعه آمدم. امروز کی را مخلصی میکنید؟ امروز ما اومدیم که وطن عزیز محبوب خودمان را مخلصی کنیم. با کدام ورزشکار بسیارتر مخلصی میکنید؟ با ورزشکاری که پابدا میکنه ما مخلصی میکنیم. چون میبینید هم صحبت من ورزشگر نامآور کشور کامرانشاه استوپریون که امروز او نیز به خاطر دستگیری ورزشگران تاجیک به این تولور آمده دستگیری میکند ورزشگران تاجیک رو. بله ما وزن 90 کیلوگرم 100 کیلوگرم و جمعی 100 روز یکشنبه یعنی فردا ما مسابقه داریم. امروز باشد وزن برکشی داریم. شما در سال گذشته در گراند پری دوشنبه که در ماز در همینجا دایر گردید خوب مقامی اول را صاحب گشتید. امروز آمادگی ها چگونند؟ تیاری ها بسیار در سطح بلند بودند برای این مسابقه چون که ما میزبان هستیم و حریف های پرقوت آمدند در این مسابقه. برای خالی المپی این مسابقه کسی که جایزه دار میشد و هر یک غالبیت به دست می‌آورد خالهای ضروری برای بازی‌های المپی امتیاز می‌دهد و ما کوشش می‌کنیم که در اینجا برآمد کرده شرم شرف دولت خود را حمایت کرده و به بازی‌های المپی راه خط گیریم. برای پهلوانان تاجیک موفقیت موفقیت خواهانم. همون شعار معمولی تاجیکستان به پیش. Здравствуйте, я из Туркменистана, Курбанова Курбанай. У нас сборная команда Туркменистана. У нас 3 девочки, 8 мальчиков. У нас это второй год. Тот год был у нас неудачный, этот год у нас удачный. У нас был тот год чуть-чуть немножко команда послабее, сейчас команда хорошо. Вчера вы заняли какой-нибудь призовые места? Я вчера, да, у нас 66, Рахимов Сердар первое место занял. В следующий год тоже хотим сюда прийти на соревнования. من دوست گفتم مخلص اشدی و نمی کماند نم جودو چون که پیشتر من بیشتر تاجیک مشق میکنم دوره جوانی دوره دانشجویی و من بسیار مشغول است بنابر سبب من هر اشتراک میکنم. بهترین جودوکاران جهان امروز در 4 کاتگوریای وزن تا 73 کیلوگرم و تا 81 کیلوگرم میانی مردان و تا 63 کیلوگرم تا 70 کیلوگرم میانی بانوان با هم رقابت میکنند. یادرس میشویم که پس از نتیجه گیری روز اول از حساب مجموع مدال ها تاجیکستان در مقام اول را اشغال مینماید. قید مینمایم که همین حال بهروز خواجه‌زاده ورزشگر نامآور کشور با شکست دادن رقیبش از ازبکستان با دور فینالی راه یافت و همکنون او برای کسب مدال طلا رقابت را ادامه میدهد. با ورزشگری تاجیک برای کامیابی خواهانیم.